یکی مرد بود اندر آن روزگار، زی دشتی سوارانی نیزه گذار. گرانمایه هم شاه و هم نیک مرد، زی ترسی جهاندار با بادی سر. که مرداس نامی گرانمایه بود، با داد و دهیش برترین پایه بود. پسر بود مرام پاک دین را یکی، که از مهر بهره نبرد اندکی. جهانجوی را نام ضحاک بود، دلیر و سبوکسار و ناپاک بود. چنان بود که ابلیس روزی پگاه، بیامد بسانی یکی نیکخواه. دلی مهتر از رهی نیکی ببرد، جوان گوش رفتار او را سپرد. همان ناخوش آمدش گفتار او، نبود آگه از زشت کردار او. چو ابلیس دانست که او دل بداد، بر افسانه اش گشت نهمار شاد. فراوان سخن گفت زیبا و ناز، جوان را ز دانش تهی بود مغز. همه گفت دارم سخنها بسی، که آن را جز از من نداند کسی. جوان گفت برگوی و چندین مپای، بیاموز ما را تو ای نیک رای. بدو گفت من پیمانت خواهم نخست، پس آنگه سخن برگشایم درست. جوان نیک دل بود پیمانش کرد، چنان که بفرمود سوگند خورد. که رازی تو با کس نگویم زبون، زی تو بشنوم هرچی گویی سخن. بدو گفت جز تو کسی در سرای، چرا باید این ناور کرد خدای. بگیر این سری مایه درگاه او، تو را زی بدم در جهان جای او. و این گفته ای من چو داری وفا، جهان را تو باشی یکی پادشاه. چو ضحاک بشنید اندیشه کرد، ز خون پدر شد دلش پر ز درد. و ابلیس گفت این سزاوار نیست، دیگر گوی که این در کار نیست. بدو گفت تو در کار خاموش می باش و بس، نباشد مرا یاری از هیچ کس. مرام پادشاه را در اندر سرای، یکی بوستان بود بس دلگشای. گرانمایه شبگیر برخاستی، ز بهر پرستش بیاراستی. بر آن رای واژون دیوی نژند، یکی ژرف چاه بره بربکن. به نام خداوندی جان و خیرد، که از این برتر اندیشه بر نگذرد. خداوندی نام و خداوندی جای، خداوندی روز دیده و رهنمای. خداوندی کیهان و گردان سپهر، فروزنده ماه و ناهید و مهر. زی نام و نشان و گمان برتر است، نگارنده برشده گوهر است. به بینندگان آفریننده را، نبینی مرنجاند و بیننده را. نیابد بد او نیز اندیشه را، که او برتر از نام و از جایگاه. سخن هرچی زین گوهران بگذرد، نیابد بد او نیز جان و خیرد. خیرد گر سخن برگزیند همه، همان را گزیند که بیند همه. ستودن نداند کس او را چو هست، میان بندگی را بباید بست. خیرد را و جان را همه سنجد او، در اندیشه سختکی گنجد او. بعد این آلت و رای و جان و روان، ستود آفریننده را کی توان. به هستیش باید که خستو شوی، ز گفتار بیکار یک سو شوی. پرستنده باش و جوینده راه، به فرمانهای ژرف کردن نگاه. توانا بود هر کی دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. از این پرده برتر سخنوان نیست، به هستیش اندیشه را راه نیست. کنون ای خیرتمند ارج خیرد، بد این جایگه گفتن اندر خورد. بگو تا چی داری بیار از خیرت، که گوشی نیاشونده برخورد. خیرت بهتر از هرچی ایزد داد،
ستایش خیرد را به از راهی داد. خیرد رهنمای و خیرد دلکشای، خیرد دست گیرد به هر دو سرای. از او شادمانی از اویت غم است، از اویت فزونی از اویت کم است. خیرد تیره و مرد روشن روای، نباشد همه شادمان یک زمان. چه گفت آن هنرمند مردی خیرد، که داناست گفتار او برخورد. کسی کو خیرد را ندارد ز پیش، دلش گردد از کرده خویش ریش. هوشیوار دیوانه خواند ورا، همان خویش بیگانه خواند ورا. از اوی به هر دو سرای ارجمند، گسسته خیرد پای دارد به بند. خیرد چشم جان از چون بنگری، تو به چشم شادان جهان نسپری. نخستین آفرینش خیرد را شناس، نگهبانی جان از تو آنی سپاس. ستای تو گوش از تو چشم و زبان، که از اینت رسد هر نیک و بد بگمان. خیرد را و جان را که یارد ستود، و اگر من ستایم که یارد شنود. حکیما چو کس نیست گفتن چی سود، از این پس بگو که آفرینش کی بود. توی کرده کردار جهان، شناسی همه آشکار و نهان. حکیما چو کس نیست گفتن چی سود، از این پس بگو که آفرینش چی بود. توی کرده کردگار جهان، شناسی همه آشکار و نهان. همیشه خیرد را تو دستور داد، بعد او جانت از ناسزا دور داد. با گفتاری دانندگان راه جوی، با گیتی بپوی و به هر کس بگوی. زی هر دانش چون سخن بشنوی، که از آموختن یک زمان نخنوی. چو دیدار یابی به شاخ سخن، بدانی که دانش نه آید به بن.